جانان چی شده؟ خوبی؟ پاشو باید ببرم دکتر. فقط پام پیچ خورده، چیزی نیست. پات پیچ خورد؟ آخه چرا یهو؟ یکی هلم داد. هلت داد؟ چی میگی؟ آخه کی این کارو کرده؟ اصلا متوجه نشدم، فقط یکی خیلی محکم هلم داد. منم خوردم زمین و وقتی برگشتم دیگه کسی رو ندیدم. میرم ببینم کی این کارو کرده. نه نمیخواد، فایده ای نداره. هر کی بوده کار خودشو کرده. آیشه الان کجاست؟ یادم رفت، وقتی پیام رسید که توی دردسر افتادی زود اومدم. اون پیش نگهبانه. کی بهت پیام داد؟ یه شماره ناشناس بود. زنگ زدم اما کسی جوابمو نداد. بیا بریم اسکندر، بریم سراغ آیشه. تو به کسی هم شک داری؟ یعنی کی میتونه باشه؟ باید بریم با استاد صحبت کنیم. من با هیچ کس دشمنی ندارم به جز رحیم. نکنه رحیم به خاطر اون سیلی که توی کتابخونه بهش زدم این کارو کرده باشه. حالا فعلا پاشو، باید بریم دکتر. آروم بیا. چی شده فریده؟ هیچی خاله. با رحیم با هم از دانشگاه برگشتین؟ خودم با تاکسی اومدم. چرا؟ باید از رحیم میخواستی که برسونتت خونه، چرا ازش نخواستی؟ چرا بهش نگفتی؟ ببین فریده، خوب به حرفای من گوش بده. دلیل اینکه گفتم بیای اینجا این بود که به رحیم نزدیک بشی. فایده ای نداره خاله. رحیم انقدر دیوونه جانان شده که وقتی اونو میبینه خشکش میزنه. به جز اون هیچ کس دیگه یو نمیبینه. من به چشمش نمیام و فکر نمی کنم بتونم کاری انجام بدم.